خب اسم نماریم این رو دیدیم بالا F یکی از فنکشن دیگه F کار میکنیم، یکی از جدول دیگه F کار میکنیم، شرط دیگه F. خب این بالا معاش بخششی. کسایی که معاششان میگم کمتر است به ما باید بخشی برشون باشه. حالا می بعض قوانین میبره کسایی که معاششان بلند است اونها نیاز نداره. خب به افتخار مثلا عید یا به خاطر هر مناسبت که باشه مثلا یک ماه یا نیم ماه بخشی داده میشه. خب مثلا معاش بخشیش قسم از اصل معاش میگه 50% باید برش بخشی داده شد، نصف معاشش بخشی داده شد. هم برای کلگی نه، برای کی؟ برای کسایی که معاششان مثلا چقدر است؟ 10,000 است یا کمتر از 10,000 است. پس ما میگیم مساوی F حال شروع میگیم اگر معاش ما کوچکتر یا مساوی به 10,000 باشه کاما چی شود؟ دوباره میخوانیم معاش که نمی ایک 29 است یا ایک 29 است ضرب چی شود؟ ضرب نه تقسیم 2 شود. کاما بدون از او صفر. اگر نه ایش بخشش چی باشه؟ صفر باشه. اینی شرط است، شرط داخل فورمول انتر میگیریم و این پایین کش میگیریم. مثلا یک شخص دیگه است 9,500 معاش داره، 4,750 بخشی میگیره و اینی است 10,000 معاش داره بخششی میگیره، اما اینی که 10,500 معاش داشته باشه بخشی گرفته نه. پس گفتیم اگر معاش کسی بزرگ یا مساوی به 10,000 باشه اصل معاشش تقسیم 2 شود. این نتیجه است، این کار شود که باید از اون شرط اول بدون از او بر از او صفر داده شود. خب مثلا شخص خیر حاضری کرده 3 روز 5 روز 4 روز 7 روز 8 روز 2 روز 1 روز 10 روز هیچ خیر حاضری نداره، خیر حاضری نداره 4 روز 7 روز 11 روز 15 روز 19 روز 28 روز 17 روز 3 روز و 1 روز. فکر کنم اون آمده دیگه. این بالا جریمهش میگیم اگر اینمی شخصه غیر حاضریش مساوی به 0 باشه کام جریمهشان 0. کام باز اگر اینمی 29 ما مساوی به 1 باشه کام جریمهش چقدر شود؟ 5 می معاشش ضرب چی شود؟ چند فیصد شود؟ 10%. در یک روز غیر حاضری مثلا 2% باز شود.
کاما اف اگر ایتی 29 ماه مساوی با 2 روز غیر حاضری باشه، کاما از این مثلا بازمی کاما ماشش ضرب 3% شد، یعنی جریمش 3% شد. فعلا در جریمه ما قرار داریم. اف اگر اینمی ایتی 29 ماه مساوی با 3 روز باشه، کاما ایتی 29 ماه یه بار ضرب 5% شد، کاما اف اگر اینمی غیر حاضری ما مساوی با 4 روز باشه. ما اشتباه کردیم در اینجا، ماش باید ضرب بگیرم، ما غیر حاضری دوباره ضرب سری کردیم. خب ماش ما چی بود؟ اس اینجا اس و دیگه کجاست؟ اینجا اس خیلی بشه مشکل نداره و اینجا این قسمت است اس و اگر مساوی با 4 روز باشه، کاما اس یعنی ماش ما اس 29 ما ضرب 6% شد، کاما اف اگر باز هم می غیر حاضری ما مساوی با 5 روز باشه، کاما اس 29 یا میتونیم مستقیما میری انتخاب بکنیم ضرب چی شود 8%، کاما اف اگر اینمی ایتی 29 ما مساوی با چند دستی بار 6 ساعت غیر حاضری باشه، کاما چند وضع شود 10%، یعنی ماشش ضرب 10% شده، کاما اف اگر اینمی ایتی 29 ما مساوی با 7 روز باشه، کاما اس 29 ما یعنی ماشش ضرب چند شود 15%. هر غیر حاضری زیاد میشه آساسا ماشم بالاتر وضع میشه و اگر ایتی اف ایتی 29 ما مساوی با 8 روز باشه، کاما اس 29 ما ضرب 20% شود، کاما اف اگر ایتی 29 ما مساوی با 9 روز غیر حاضری میشه، کاما اس 29 ما ضرب چند شود 25% شود، کاما اگر باز اف اگر ایتی 29 ما مساوی با 10 روز غیر حاضری میشه، کاما اس 29 ما باید ضرب 30% شود، کاما اف اگر ایتی 29 ما مساوی با 11 روز غیر حاضری میشه، کاما باید اس 29 ما ضرب 40% شود، کاما اف اگر ایتی 29 ما مساوی با 13 روز غیر حاضری 12 مانده 12 روز غیر حاضری میشه، کاما اس 29 ما ضرب 50% ماش شود و اف ایتی 29 ما اگر مساوی با خب اگر 13 روز غیر حاضری بکنه، کاما اینمی اس 29 ما ضرب 6%
60% معاش شود. کاما اف اگر ایتی 29 ماه مساوی با 14 روز غیر حضوری باشه، کاما اس 29 ماه ضرب 70% چی شود؟ معاش شود. کاما اف اگر ایتی 29 ماه مساوی با 15 روز غیر حضوری میکنه، کاما اس 29 ماه ضرب 80% از معاشش میشه. کاما اف اگر ای تی 29 ماه بزرگتر از 15 بود دیگه باز کاما چی شود؟ ای اس 29 کل معاشش شود. خواساب است. یس ایره میم سره ایره پایین کشم. خب ببینید کسایی که غیر حاضری نداره جریمه‌ش هم 0 است. کسایی که یک روز غیر حاضری داره فقط 2% وضع شده. 1% 12000 ماه چند میشه؟ 120 روبه میشه. 2% 240 روبه میشه. و میشه که این 3 روز غیر حاضری داره و از 3 روز نظر به فورمول که 3 داشتیم چند بود 3 روز غیر حاضری؟ مثلا اگر با 3 می بود 5% وضع میشه. پس 10% 12000 1200 میشه، اما 5%ش هم 600. پس میگه مساوی یعنی معاش اصل معاش منفی مقدار جریمه. میمیره پایین کش میکنه. 3 نفر معاش 0 است. چرا؟ غیر حاضریشون بالاتر از 15 روز است. کسایی که 15 روز است از 8000 معاش 6400 ش در جریمه میده، فقط 1600 ش برش باقی میمونه. پس به این شکل دانستیم که ما به اساس فورمول اف محاسبه بکنیم کسایی که غیر حاضری داره به اساس فیصدی از معاش از نباید وضع شود. مثلا یک کسی است یک روز غیر حاضری کرده یا یک روز غیر حاضری کرده، این معاشش است مثلا 15000 نظر معاشش از این 300 میگرده و از این شهر 240 بکنه، چون به اساس فیصدی مایده وضع معاشم زیاد باشه پسشم زیاد. خب همون فیصدی است دیگه، چون یک 2% 1200 240 میشه، اما 2% 500 300 میشه. چون اگر ما به اساس فیصدی نگردانیم باز وقت طرفی میشه. یک کسی مثلا معاش داره 10000، اگر ما از اون بگیریم 300 ش بگردانیم، یک کسی که معاش داره مثلا 4000 از اون 300 ش بگیریم وقت طرفی میشه.